دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. بهناز هستم از پیج قلاب بافی با بهناز بهبافت. امروز در خدمتتونم با آموزش یک کیف دوشی بسیار زیبا و جذاب دیگه. قرار هست امروز با همین کیف فوق العاده رو با هم بافت بزنیم. ابتدا بدنه اصلی کار رو میبافیم و بعد میام بافت تزیینی روی کار رو انجام میدیم و در نهایت یک آویز بسیار زیبا، یک منگوله فوق العاده رو با هم آموزشش رو یاد میگیریم که شما از این کار برای هر مدل کیف دیگه به عنوان اکسسوری میتونید استفاده کنید. بند کار رو اومدم با موتیفون رو بافت زدم، آستر به کار آستر دادم و این قسمت کار رو اومدم دکمه مگنتی زدم و درون کار رو هم یک جیب کوچیک براش گذاشتم. کار فوق العاده جذاب و زیبایی بهمون داده. در رابطه با کانوای این کار، من بدنه اصلی کار رو اومدم با کانوای چلسی بافت زدم، چلسی ایرانی که نخ ضخیم‌تری هستش و یه ایستایی خوبی داره. اون رو با قلاب شماره 3 بافت زدم و بافت تزیینی روی کار رو با کانوای اکریل تاپ بافت زدم و قلاب شماره 2.5. از هر نوع کانوایی میتونید استفاده کنید، از کانواهای ترک که در بازار موجود هست و کارهای زیبایی رو هم بهمون میده رو میتونید استفاده کنید، یا هر نوع کانوایی که مد نظرتون باشه. برای آستر کار هم اومدم از یک پارچه کتان نخ بود استفاده کردم که مخصوص آستر کیفا هستش. از اون که بیشتر مغازه ها هم اونا رو دارن. و دیگه این که در نهایت یک آویز هم داریم، یه سری مهره احتیاج داریم برای اون، حالا هر مدل مهره‌ای که خودتون دوست داشته باشید برای تزیین این کار زیبا. بریم با هم دیگه این آموزش رو داشته باشیم. قبل از اون ممنون میشم که ویدیو رو لایک کنید و سابسکرایب یادتون نره، اون زنگوله رو فعال کنید تا به محض گذاشتن ویدیو مطلع بشید و بتونید تشریف بیارید ویدیوها رو تماشا کنید و لطفاً ویدیوها رو فقط در کانال یوتیوب دنبال بفرمایید. بریم برای دیدن این آموزش. برای شروع بافتمون میایم یه تعداد زنجیره میزنیم. من با این نخی که میبافم میام 40 تا زنجیره میزنم. اگه نختون نازکتر هست میتونید 50 یا باز بخواید کیفتو بزرگتری داشته باشید 60 تا زنجیره بزنید. خب پس من میام اینجا 40 تا زنجیره میزنم. زنجیره ها رو شل ببافید یا اگه دستتون سفت هست میتونید با یه قلاب بزرگتر زنجیره های ابتدایی رو ببافید. باید شل باشه تا ابتدای بافتمون کشیدگی نداشته باشه. به این صورت 40 تا زنجیره رو بافت میزنم. بعد از اینکه 40 تا زنجیره زدم، دستم روی زنجیره 40م میام 3 تا زنجیره دیگه بهش اضافه میکنم که قد یک پایه بلند برای من هست. میام روی همون زنجیره 40م پایه بلند میبافم. 1 و 2 تا پایه بلند توی همون پایه میبافم، یعنی شد 3 تا پایه بلند. و در ادامه یک زنجیره میزنم. این رج رو هم دستتون رو شل بگیرید دوستان. یک پایه رو رها میکنم، میام روی پایه بعدی و 3 تا پایه بلند هم اینجا میبافم. یک زنجیره میزنم، یک زنجیره رها میشه، میام روی زنجیره بعد این الگو رو تکرار میکنم. این رج تکرار همین الگو هست. روی یکی از زنجیره ها 3 تا پایه بلند میبافیم، یک زنجیره میزنیم، یک زنجیره رو رها میکنیم و میایم درون زنجیره بعدی 3 تا پایه بلند یک جا بافت میزنیم به این صورت و اون رو ادامه میدم. یک زنجیره میزنم، یک پایه رها و اون رو دور تا دور کارم تکرار میکنم. خب به این صورت من پایه ها رو بافتم. به آخر رج که رسیدم یه دونه پایه اینجا برام میمونه که این پایه رها میشه. در کل من این قسمت 20 تا دسته ستایی پایه بلند بافتم. این حالت پیچ داره که این مشکلی نیستش، در ادامه بافت اون درست میشه خودش. خب برای شروع رج بعدی در ادامه یک زنجیره میزنم. ببینید دوستان، همین
روی همین زنجیره آخر که اومدم 3 تا پایه بلند بافتم، میام همینجا باز ادامه میدم، 3 تا پایه بلند دیگه همینجا میبافم. 1 2 و 3. انگاری که توی این دونه آخر من 6 تا پایه بلند بافتم. 1 زنجیره میزنم. زنجیره هایی هم که میزنیم مربوط به همین دو رچ هست. بعد از اون دیگه ما زنجیره نمیزنیم. خب میام این زنجیره که این پایه که رها شده اینجا، این همچنان رها میشه. روی پایه‌ای که اومدم 3 تا پایه بلند بافتم، ادامه میدم اینجا 3 تا پایه بلند دیگه بافت میزنم. 1 2 و 3. 1 زنجیره میزنم، ادامه میدم. میام روی پایه‌ای که 3 تا پایه بلند بافته بودم، همچنان همونجا 3 پایه بلند میبافم. این الگو رو ادامه میدم. ببینید شکل بافت رو. باز تکرار میکنم. 1 زنجیره میزنم، میام روی پایه بعدی که 3 تا پایه بلند بافته بودیم، باز هم همونجا 3 پایه بلند بافت میزنم و این الگو رو ادامه میدم تا به ابتدای بافتم برسم. به این صورت. خب اون رو به همین صورت ادامه میدم تا به آخر رج برسم. خب دوستان، به این صورت من اومدم این قسمت رو هم بافتم. به آخر رج که رسیدم، روی این پایه یکی به آخر هم 3 تا پایه بلند رو بافتم. 1 زنجیره میزنم. حالا به گوشه کار که میرسم، همون جایی که اومدم 3 تا پایه بلند بافتم، روی همون پایه 3 پایه بلند دیگه همینجا کنارش بافت میزنم. 2 و 3. 1 زنجیره میزنم اینجا و در ادامه بافتم میام روی این 3 تا زنجیره ابتدای رج هست، این اولین پایه بلند، میام روی اولین پایه بلند 1 پایه بست میزنم تا این قسمت بافتم درست مثل سمت دیگه بافت من اینجا 6 تا پایه بلند داشته باشم. خب در ادامه برای شروع رج بعدی الگویی رو که میگم تکرار میکنیم تا به قد مورد نظر کارمون برسیم. با 1 بست میام روی پایه بلند بعدی، با 1 بست وارد فضای زنجیره‌ای میشم. 3 تا زنجیره میزنم به عنوان اولین پایه بلند و میام همونجا 2 تا پایه بلند میبافم که رو هم بشه 3 تا پایه بلند. بدون اینکه زنجیره‌ای بزنم میام در فضای بعدی 3 تا پایه بلند بافت میزنم. زنجیره نمیزنم. توی فضای بعد الگو رو تکرارش میکنم. 3 پایه بلند میبافم. به همین صورت ادامه میدم. بدون زنجیره در فضای بعدی 3 پایه بلند. خب به این شکل اون رو ادامه میدم تا برسم به قسمت گوشه دیگه بافتم. خب به قسمت گوشه که رسیدم، توی این فضای آخر قبل از در واقع گوشه 3 تا پایه بلند رو بافتم. زنجیره نمیزنم. میام بین این 2 تا دسته‌ای که توی گوشه هست اینجا 3 تا پایه بلند میبافم. 1 2 و 3. دیگه زنجیره نمیزنم و در گوشه همین 3 پایه بلند بافته شد. بدون زنجیره میام توی فضای بعدی این الگو رو ادامه میدم. 3 تا پایه بلند دیگه اینجا میبافم. بدون زنجیره فضای بعد 3 پایه بلند و به همین ترتیب این الگو رو ادامه میدم. ببینید البته این روی بافت هست که کار باید به این صورت در میاد. پس توی گوشه به همین شکل بافت زدم و به همین ترتیب این الگو رو ادامه میدم. خب من الگو رو به این صورت ادامه دادم. به قسمت گوشه بعدی بافتم که رسیدم. توی این قسمت 6 تایی
توی فضای زنجیره‌ایش میام مثل همون سمت درست 3 تا پایه بلند هم اینجا بافت میزنم و بدون اینکه زنجیره‌ای بزنم. این 3 تا زنجیره شروع رچ هست. اینم اولین پایه بلند. میام روی اولین پایه بلند 1 پایه بست میزنم و این الگو ادامه دار میشه تا به قد کیفمون همونطور که گفتم برسیم، یعنی اون اندازه‌ای که باید بافته بشه. میام روی پایه بلند بعدی 1 پایه بست در فضای زنجیره 1 پایه بست، 3 تا زنجیره میزنم و همونجا 2 تا پایه بلند دیگر رو تکرارش میکنم بدون زنجیره در فضای بین 2 تا دسته بعد 3 پایه بلند بافت میزنم. همونطور که گفتم دیگه زنجیره نمیزنیم. میایم توی فضای بعدی الگو رو ادامه میدیم به همین شکل 3 پایه بلند تکرار. به همین صورت اون رو ادامه میدیم. به قسمت گوشه بافت هم که رسیدیم دوستان به همین شکل ببینید به گوشه که رسیدیم اینجا که 3 تا پایه بلند میخوره 3 پایه بلند 3 پایه بلند 3 پایه بلند دیگه زنجیره نمیزنیم. خب ببینید دوستان باز به قسمت گوشه بافت که رسیدم توی این فضا 3 پایه بلند، فضای بعدی هم 3 تا پایه بلند میبافم، زنجیره همونجور که گفتم نمیزنم. میام توی فضای بین 2 تا دسته بعد 3 پایه بلند هم اینجا بافت میزنم و ادامه میدم. فضای بعد 3 پایه بلند و به همین صورت این الگو ادامه دار هست. خب 2 و 3 فضای بعد 3 پایه بلند و تکرار الگو. خب این قسمت گوشه رو بهتون نشون بدم. ببینید به این صورت هست که در ادامه این کار رو ما جمع میکنیم و به این شکل در میاد. این رو ادامه میدیم دوستان اندازه بافتمون رو تا قد کارمون از این قسمت، یعنی اگه بازش هم کنم میشه از این قسمت وسط بافت یا دولاش میکنیم به این صورت. از اینجا بافت رو ادامه میدیم. این الگو ادامه دار میشه تا حدود 20 یا 23 سانتی متر یا میتونه 25 سانتی متر. اون رو به همین صورت ادامه میدیم. اندازه این بافتمون رو تا اینجا با این تعداد زنجیره هم که من زدم بخوایم داشته باشیم میتونید ابتدا زنجیره هاتون رو هم سانت بزنید که حالا من نزدم. ببینید درست 37 سانتی متر شده. خب پس 37 سانتی متر الان قد کار من توی طول کیفم هستش و اون رو ادامه میدم. پس حدود 20 تا 25 سانتی متر. حالا ببینید اندازه کیفتون نسبت به نخی که انتخاب میکنید تو چه اندازه هست. بریم اون رو ببافیم. به آخر رچ که رسیدم قسمت آخر رو هم بافتم. میام روی اولین پایه بلند طبق الگو بست میزنم اینجا و 1 زنجیره میزنم. خب حالا بیاین کارمون رو اندازش رو ببینیم چقدر شده. خب قد کیفمون رو بخوایم اندازه داشته باشیم از لبه بافت تا به قسمت پایین بافتمون اندازه بزنیم. درست 23 سانتی متر شده در عرض 38 سانتی متر. 23 در 38 سانتی متر. حالا در ادامه بافت دوستان من اومدم وسط بافتم رو پیدا کردم. ببینید 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 تا این سمت دارم 10 تا سمت دیگه. پشت بافتم هم به همون صورت هست. 10 تا این قسمت هست 10 تا این قسمت. حالا اگه بیشتر زنجیره زدید کیفتون بزرگتر شد یه طرف مثلا 12 تا شد یه طرف 13 تا هیچ مشکلی نیستش. توی بافت اصلا خودش رو نشون نمیده. و حالا اینجا میام این قسمت ببینید این مارکر وسطی رو که من اینجا زدم 2 تا دسته میام عقب. میام اینجا 1 مارکر هم اینجا میزنم و این سمت بافت هم همینجور. من اینجا الان دیگه نخم رو کاتش میکنم.
این سمت بافت هم همین اینجایی که نخ داشتم میشه جای مارکر جدید من. به این صورت پشت بافت رو هم به همین صورت میام مارکر میدم. به این صورت پشت بافت هم مارکر وسط نشون هست، 2 تا کنار، 2 تا این طرف و باز به اینجا مارکر میدم. خب به این صورت شد شکل بافتمون. مارکر وسط رو 2 تا رو با هم گرفتم و این قسمت ها رو هم به صورت تک اومدم بهش مارکر دادم. خب حالا برای شروع بافتمون این مارکر وسط رو نشون داریم. من میام روی این مارکر اولی که از سمت راست زدم بافت رو شروع میکنم. کار رو به پشت میچرخونم به این صورت. ببینید دوستان اینجا یه توضیحی بدم. من میام اولین بستم رو روی این پایه بلندی که اینجا هست، این دسته ستایی روی اولین پایش اینجا میام نخ رو وصلش میکنم. مارکر رو در میارم، میام روی این پایه بلند اینجا به این صورت نخ رو وصلش میکنم. حالا کار رو به پشت میچرخونم و اینجا 3 تا زنجیره میزنم. 1 زنجیره که زدم 2 تا زنجیره دیگه هم بهش اضافه میکنم و میام درون فضا 2 تا پایه بلند اینجا میبافم که روی هم میشه 3 تا پایه بلند. میام توی فضای بعدی بافت رو ادامه میدم و 3 پایه بلند هم اینجا میبافم و این الگو رو ادامه میدم تا برسم به اولین مارکری که سمت دیگه بافتم زده بودم. خب به این صورت اون رو ادامه میدم تا برسم به این قسمت. خب به این صورت من این رج رو به پایان رسوندم تا رسیدم به جایی که مارکر داشتم. میام اینجا مارکر رو هم در میارم، توی همین فضا هم 3 پایه بلند بافت میزنم طبق الگو 2 و 3 به این صورت. ببینید 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 تا دسته ستایی بافتم. خب حالا برای شروع رج بعدی باز کار رو میچرخونم. حالا کارم به رو میاد و اینجا دیگه زنجیره نمیزنم. میام روی پایه بعدی 1 پایه بست، پایه بعد 1 پایه بست و اینجا 3 تا زنجیره به عنوان اولین پایه بلند. توی همین فضای کنارش 2 تا پایه بلند بافت میزنم. میام فضای بعدی 3 پایه بلند میبافم و ادامه میدم. فضای بعدی به همین صورت 3 پایه بلند. این الگو رو ادامه میدم باز تا برسم به دونه آخری که اینجا دارم. شکل بافتمون به این صورت هست، پس اون رو ادامه میدم. به فضای آخر هم که رسیدم باز توی همین فضا 3 تا پایه بلند همینجا بافت میزنم. بشماریم چند تا بافتیم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. یعنی 1 دسته ما کاهش دادیم بافتمون رو. حالا در ادامه بافت دیگه این الگو رو تکرار میکنیم. کار رو به پشت میچرخونیم، میایم روی 2 تا پایه بعد هر کدوم 1 پایه بست میزنیم و 3 زنجیره به عنوان 1 پایه بلند همینجا، یعنی توی همون فضای کنارش 2 تا پایه بلند دیگه میبافم که روی هم میشه 3 پایه بلند و الگوی بافت رو به همین شکل تکرارش میکنم. اون رو ادامه میدیم 2 و 3. خب این روش الگو رو ادامه میدیم تا تعداد دسته هایی که برامون میمونه 3 تا دسته برامون باقی میمونه. این قسمت رو که تموم کردیم میایم از این قسمت درست مثل چیزی که اینجا شروع کردیم میایم از اینجا هم شروع میکنیم بافت رو و طبق همین الگو این قسمت رو هم کاملش میکنیم. خب دوستان من بافت خود بدنه کیف رو به اتمام رسوندم. 3 تا دسته ستایی اینجا داریم و این قسمت رو هم به همون صورت به اتمام رسوندم. این پشت و روی کارمون هست. حالا فعلا با این دیگه کار نداریم اینجا.
میخوایم بند کیف رو آماده کنیم. موتیف های کوچیک مادر بزرگ رو قرار هست با هم بافت بزنیم. من 6 تاش رو بافتم. ما به 7 تا از این موتیف ها احتیاج داریم. پس میایم شروع میکنیم. برای بافتش از 2 تا رنگ استفاده کردم دیگه، سلیقه‌ای هستش انتخاب رنگ ها. برای شروع بافت من نخ دولا استفاده کردم چون نخ ضخیم نداشتم توی اون رنگ بندیش. میام یک حلقه جادویی میزنم و 3 تا زنجیره به عنوان اولین پایه بلند. میام درون حلقه 2 تا پایه بلند دیگه کنارشون میبافم که رو هم میشه 3 تا پایه بلند. یک زنجیره میزنم. این الگو رو 4 مرتبه تکرار میکنم. درون حلقه 3 تا پایه بلند میبافم. یک زنجیره میزنم. 2 بار دیگه این الگو رو میام تکرارش میکنم. خب ببینید دوستان، من 1 2 3 4 مرتبه تکرار کردم الگو رو، بینشون یک زنجیره فاصله دادم. یک زنجیره میزنم. بعد از دسته آخر نخ حلقه رو میکشم و میام بست میزنم روی 3مین زنجیره از اون 3 تا زنجیره‌ای که برای شروع بافت زده بودیم دیگه، به این صورت. خب نخ حلقه رو هم کامل میکشیم. یک زنجیره میزنیم. این نخ رو اینجا کاتش میکنیم و با رنگ بعدی بافت رو ادامه میدیم. خب این به این صورت. خب برای شروع رج بعدی از یکی از فضاهای زنجیره‌ای فرقی نمیکنه، قلاب رو وارد میکنیم، نخ رنگ جدید رو میگیریم و 1 2 3 زنجیره میزنیم به عنوان اولین پایه بلند. همونجا ادامه میدم. 2 تا پایه بلند میبافم که روی هم میشه 3 تا پایه بلند. 2 تا زنجیره میزنم و توی همون فضا میام ادامه میدم. 3 پایه بلند دیگه بافت میزنم. خب به این صورت دیگه زنجیره‌ای نمیزنم. بدون زنجیره وارد فضای تک زنجیره‌ای بعدی میشم. الگو رو تکرار میکنم. 3 تا پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا 3 پایه بلند دیگه بافت میزنم. خب به این صورت. بدون اینکه زنجیره بزنم وارد فضای زنجیره‌ای بعدی میشم و توی 2 تا فضای بعد هم این الگو رو تکرارش میکنم به همین صورت. به این صورت این الگو رو به اتمام رسوندم. در آخر رج میایم روی زنجیره 3 شروع رج 1 پایه بست، 1 زنجیره و نخ رو کاتش میکنیم. این میشه شکل بافتمون و در ادامه میایم این نخ‌ها رو تمیزکاری میکنیم و کاملش میکنیم. از این مدل الگو، این موتیف کوچیک، همونطور که گفتم باید 7 تا مدل از این رو بافت بزنیم. خب در ادامه بافتمون میخوایم اتصال انجام بدیم موتیف ها رو به هم دیگه. من 6 تای دیگر اتصال دادم، حالا میام موتیف آخر رو بهش اتصال میدم. 2 تا کار رو روی هم دیگه قرار میدیم. از فضای زنجیره گوشه بافت زیر و رو با هم میگیرم و 1 پایه کوتاه میبافم به این صورت و در ادامه از روی اولین پایه گندمی رو کامل میگیرم زیر و روی بافت به همین صورت. 1 پایه کوتاه، پایه بعد اضافه نخ رو هم همراه هم کردم به همین صورت. 1 پایه کوتاه ادامه میدم تا به گوشه بافت برسیم. گندمی ها کامل گرفته میشه و 1 پایه کوتاه میبافیم، همزمان اتصال. در فضای زنجیره زیر و رو با هم میگیرم. 1 پایه کوتاه هم اینجا میبافم. 1 زنجیره میزنم و نخ رو اینجا میام کاتش میکنم به این صورت. حالا ادامه اضافه نخ رو میتونم ببرم پشت بافتم و
اون رو پنهونش کنم. در نهایت ما روی کارمون هم روی همین قسمت هم آستر زده میشه. به این صورت اضافه ها رو میچینیم و تمیزکاری اون رو انجام میدیم و میریم برای ادامه کارمون. خب بعد از اینکه اتصال دادیم من اومدم خود بند رو به بدنه اصلی کیف یک قسمتش رو وصل کردم، قسمت دیگر رو با هم وصلش میکنیم. اولی رو به این صورت وصل کردم که این بافتمون توی یک ردیف قرار داشته باشه و بعدی رو هم به این صورت میام اینجا وصلش میکنم. با رنگ زمینه بافتمون از گوشه کار وارد میشیم، نخ میگیریم، یک زنجیره میزنیم. بدنه اصلی کیف رو میاریم، از گوشه بافتمون وارد میشیم اینجا، یک پایه کوتاه میبافیم. از روی اولین پایه بافت رو ادامه میدیم، روی هر کدوم از پایه ها زیر و رو با هم میگیریم و یک پایه کوتاه میبافیم و همزمان اتصال بافت رو انجام ادامه میدیم. بافت رو همزمان اتصال میدیم به این صورت. پایه بعد و فضای آخر روی پایه بعد به این صورت. یک زنجیره میزنم و میام اینجا نخ رو کاتش میکنم به این صورت. خب این میشه اتصال کیفمون که حالا اضافه نخ رو من میبرم پشت بافت و اون رو تمیزکاریش رو انجام میدم در ادامه. خب حالا میخوایم بافت تزیینی روی کیفمون رو بریم. ببینید دوستان از کجا قرار هست بافت رو شروع کنیم. گوشه کار رو میاریم جایی که بند وصل هستش. حتما باید مارکر استفاده کنید یا حالا با یه تیکه نخ یا مارکر که روی پایه های دیگه نپریم یه جای دیگه و اشتباه انجام بشه. ببینید این پایه وسط رو در نظر داشته باشید، این ستایی وسط رو. خب اینجا ما توی این راستا میایم بافت تزیینی انجام بدیم. به چه شکلی؟ من میام اینجاها رو یه سری مارکر بهش میزنم تا متوجه بشیم که کجا رو اصلا باید مارکر بدیم، بافت بزنیم در واقع. خب به این صورت ببینید این رجی هستش که بافتیم آخر دهنه کیفمون هست، توی رج پایین ترش به این صورت که میبینید مارکر میدیم. خب به این شکل ادامه میدیم که این مارکر ببینید توی این دسته به این صورت ادامه پیدا میکنه تا بافتمون به یعنی شما باید این راسته رو کلا مارکر بهش بدیم تا بافت رو گم نکنیم. خب حالا من میام روی ابتدای بافت. من بافت تزیینی رو چون نخ ظریف‌تر میگیرم، نخ آکریل تاپ استفاده میکنم، قلاب شماره 2.5 دارم استفاده میکنم. خب بافت رو شروع میکنیم. یه گره میزنیم سر قلابمون. از کجا شروع کنیم؟ ببینید همونطور که گفتم این دسته ستایی وسط میام اینجا به پایه وسطی به صورت برجسته از رو قلاب رو به این شکل وارد میکنم و میام نخ میگیرم، 3 تا زنجیره میزنم، 1 2 و 3. خب حالا کجا میخوام بافت بزنم؟ ببینید درست این قسمت قلاب رو به این صورت وارد میکنم و پایه بلند میبافم. 1 همونجا، 2 و 3. 3 تا پایه بلند این قسمت بافت میزنم. مارکرم رو در میارم. قسمت بعدی ببینید اینجا قلاب رو وارد میکنم، 3 تا پایه بلند هم اینجا بافت میزنم.
2 و 3. بافت رو ادامه میدم. دقت کنید. حالا این قسمت تکرارش میکنم. 3 تا پایه بلند هم اینجا میبافم. 2 و 3. خب الگوی بافت همین هست. این بافت تزئینی گل افتاد کارم هست. خب به این صورت، پس به این صورت ادامه میدیم. شما میتونید مارکرهای بیشتری بزنید. حتما این کار رو بکنید، مخصوصا وقتی که به اینجا میرسید. از اینجا به بعد رو حتما مارکر داشته باشید تا رج رو اشتباه نرید بالاتر پایین تر. به این صورت این قسمت رو من بهش میام مارکر. خب دوستان، همونطور که میبینید من اومدم این قسمت رو تا به پایین کارم بهش مارکر دادم تا رجی رو که قرار هست روش بافت تزئینی رو انجام بدم اشتباه نکنم و طبق چیزی که گفته شد الگوی بافتی رو که داشتیم میبافتیم به همین ترتیب اون رو ادامه میدم تا به این قسمت پایین بافتم برسم. خب دوستان، همونطور که میبینید من این رج رو به این صورت به اتمام رسیدم. تا به این قسمت آخر هم که رسیدم مارکر رو در میارم و این قسمت رو هم به همون صورت 3 تا پایه بلند هم اینجا میبافم. خب به این شکل و در ادامه بافت حالا میام روی خود کف کارم. ببینید به این صورت اینجوری در نظر بگیرید این پایه، این دسته ستایی، این قسمت اینجا یک پایه کوتاه اینجا میبافم و یک زنجیره میزنم و اینجا نخ رو کاتش میکنم. ببینید به این صورت. خب هم شکل با کارمون هست. حالا رج بعدی رو میایم با رنگ بعدی شروع میکنیم. یه توضیح قبلش اینجا بهتون بدم. ببینید دوستان، ما الان این رج رو که بافتیم روی این قسمت، این بافت تزئینی روی این رج، حالا یک رج رها میشه و میام روی رج بعدی بافت رو انجام میدم. به این صورت باز میام یه سری مارکر اینجا بهش میدم. دقت کنید. پس این رج رو رها میکنم، میام روی رج بعدی به همون شیوه بهش مارکر میدم. یه چند تا مارکر میدم. میتونید از همون ابتدای بافت ببینید به این صورت مارکر بدید تا به اینجا. خب حالا ببینیم بافت رو باید از کجا شروع کنیم. ببینید شروع بافتمون میشه همون ابتدای رجی که این قسمت رو بافتیم. حالا میام روی دسته اولش بافت رو انجام میدم اینجا به این صورت که رنگ بعدی رو یک گرس قلاب بهش میدم و میام همون ابتدای بافتم این قسمت روی این پایه میتونید به این صورت بدید. قلاب رو وارد میکنم. 1 2 3 زنجیره و در ادامه یک زنجیره دیگه هم میزنم چون میخوام بیام این قسمت بافت رو انجام بدم. این قسمت اینجا ما قرار هست بافت انجام بدیم. 4 تا زنجیره زدیم. ببینید به این صورت این قسمت وارد میشم. خیلی نکشید که کارتون کشیده نشه. و اینجا 3 تا پایه بلند میبافم. 1 2 و 3 توی این فضا به این صورت. خب و ادامه میدم. مارکر رو در میارم به همون صورت 3 تا پایه بلند هم اینجا میبافم و ادامه میدم. قسمت بعدی بافت تزئینی رو ادامه میدیم
3 پایه بلند هم این قسمت. ببینید این میشه شکل بافتمون و قسمت بعدی الگو رو به همین ترتیب تکرارش میکنم. 3 پایه بلند میبافم و ادامه میدم. خب به این صورت در میاد کارم. حالا من اومدم این قسمت رو کلاً بهش مارکر رو دادم تا به پایین بافتمون که رسیدم به همین ترتیب گفته شده. ببینید به این صورت از روی مارکر بافت رو ادامه میدیم تا بیایم به آخر بافتمون برسیم. بعد از اینکه این قسمت رو هم بافت تزیینیش رو بافتیم، دونه آخرش رو هم که زدیم، ببینید میایم این قسمت اینجا باید یک پایه کوتاه ببافیم و این رج رو هم به همین صورت به پایان میرسونیم. یک پایه کوتاه میزنیم، یک زنجیره اینجا نخ رو کاتش میکنیم. خب ببینید به این صورت قسمت رو بهتون نشون بدم که روی زمین است بافت. خب پس به این شکل این رج دوم که این شد ابتدای بافت و این همین قسمت رو که به این شکل به پایان رسوندیم. خب برای رج بعدی باز هم مثل همون روش ببینید دوستان، یک رج رو این قسمت رو ما جا میگذاریم، میایم قسمت بعدی به این صورت بافت میزنیم. خب من اومدم این رج رو هم به همین ترتیب که میبینید، پس یک رج رو رها میکنیم، میایم روی رج بعدی به همین صورت به اون مارکر میدیم. حالا میخوایم بافت رو شروع کنیم. ببینید بافت رو از کجا باید شروع کنیم. من اینجا قلابم رو نشان گذاشتم. ببینید اینجا الان ما قرار هست اینجا بافت بزنیم. خب شروع کنیم بافتمون رو، ولی قلاب رو از اینجا این ستایی این بالا به این صورت وارد میکنم. خب یه گره میزنیم سر قلابمون، در میاریم، میام قلاب رو این ستایی اینجا به این شکل وارد میکنم و یک نخ میگیرم و خب زنجیره میزنم. یک، توی این زنجیره رو هم بچرخونیم تا کار محکم تری داشته باشیم. 2 و 3. در ادامه بافت میام حالا این قسمت قلاب رو به این صورت وارد میکنم، 3 پایه بلند میبافم و الگو رو ادامه میدم. این از این قسمت بعدی میشه اینجا. باز قلاب رو به همین صورت وارد میکنم، یک رج رها شده، 3 تا پایه بلند اینجا بافت میزنم. 2 و 3 به همین شکل. ببینید اجازه بدید بهتون نشون بدم از کجا شروع شد. این قسمت شروع بافته که من اون رو ادامه میدم. قسمت بعدی 3 پایه بلند کامل میکنم و به همین ترتیب مارکر هم که زدیم و دیگه بافت اشتباه نمیشه. پس خب به این شکل ببینید حالت چرخشیه که میفته پشت بافتمون. این رو به همین صورت ادامه میدیم تا به آخر رج برسیم. خب به این صورت این رج رو هم به پایان رسوندم. در آخر ببینید این قسمت رو میام اینجا، حالا یک پایه کوتاه میبافم، یک زنجیره میزنم، نخ رو کاتش میکنم. ببینید به این صورت. خب و اون رو ادامه میدم. حالا با رنگ بعدی دیگه اینیم بعد دوستان الگو تکرار هست که ما اون رو رج به رج انجام میدیم با رنگ های، البته من دارم رنگ هایی رو استفاده میکنم که توی بند کیفمون به کار بردم. به این صورت از کجا شروع میکنیم؟ ببینید ابتدا میتونید یه سری این قسمت رو یک رج که رها میشه، رج بعدی رو میایم یه قسمتش رو بهش مارکر میدیم یا اینکه تا پایان که دچار اشتباه نشیم. خب
خب برای شروع بافتمون ببینید ما میخوایم روی این رج بافت انجام بدیم به این صورت. خب پس میام بالای این ستایی اینجا قلاب رو وارد میکنم، میچرخونم میارم این قسمت و حلقه رو میگیرم اینجا 3 تا زنجیره، حالا 3 تا 4 تا هر جا که کشش داشته باشه بافتتون که یه حالت کشیدگی هم نداشته باشه. خب به این صورت میخوام این رو بچرخونم که محکم بشه. 2 و 3 و میام پایین بافتم طبق الگو 3 تا پایه بلند میبافم و این روش رو دوستان دور تا دور ادامه میدیم. همینطور که میبینید ما هر رجی رو که میبافیم هم پشت بافت کیف در واقع بافته میشه، هم روی بافت رو بافت تزیینی میریم. مارکر بزنید که اشتباه نکنید و به همین ترتیب این الگو رو ادامه بدید به این شکل. خب و به همین صورت ادامه میدیم تا به آخر. دور تا دور کارمون اون رو کامل میکنیم. خب دوستان من اومدم تمیزکاری کار رو انجام دادم، نخهای اضافه رو همه رو به داخل بردم و در واقع تمیزکاریش رو انجام دادم به این صورت پشت و رو. حالا میخوایم با هم دیگه دورگیری این در واقع حاشیه بند و کناره کیف رو با هم داشته باشیم. خب برای دورگیری و بافت حاشیه دور کیفمون با رنگ زمینه اصلی میایم از قسمت گوشه بند کیفی که بافته بودیم روی نخ همرنگش قلاب رو وارد میکنیم و یک نخ میگیریم اینجا و 3 تا زنجیره میزنم. میام روی پایه این قسمت بعدی، پایه سومش، نوک بافت رو پیدا میکنم، یک پایه کوتاه میبافم و 3 زنجیره میزنم، اون رو ادامه میدم. قسمت بعدی روی زنجیره 3 تا زنجیره بافته بودیم، خب روی زنجیره سوم نوک کار رو پیدا میکنید، یک پایه کوتاه میبافید. حالا من میخوام اینو کامل بگیرم که نخم کشیدگی نداشته باشه. یک پایه کوتاه به این صورت 3 تا زنجیره میزنم و اون رو ادامه میدم. قسمت بعدی نوک بافت باز یک پایه کوتاه 3 زنجیره. قسمت بعدی یک پایه روی زنجیره میافته کوتاه 3 زنجیره. خب این الگو رو ببینید به این صورت. این الگو رو من تکرارش میکنم تا بیام به این قسمت که بافت صافی داریم روی پای بلندها. تا به اینجا که برسم این الگو رو به همین روش میام تکرارش میکنم. خب ببینید دوستان به این صورت من این بافت این قسمت رو که به پایان رسوندم، اینجا 3 زنجیره پای کوتاه آخر رو که بافتم، حالا میام دیگه اینجا زنجیره‌ای نمیزنم، 2 تا زنجیره میزنم 1 و 2. میام روی اولین پایه بلند یک پایه بست میزنم، پایه بعد یک پایه بست، ادامه میدم. این قسمت روی هر کدوم از پایه ها یک پایه بست میزنم و به این ترتیب اون رو ادامه میدم. روی هر پایه یک پایه بست تا به آخرین پایه بلند این قسمت که رسیدم یک پایه بست هم اینجا میزنم و 2 تا زنجیره میزنم. خب و میچرخونم بافت رو. میام حالا این قسمت بافت رو دوباره به همین روش تکرار میکنم. روی اولین پایه یک پایه کوتاه 3 زنجیره، پایه بعدی دسته بعدی نوک پایه بعد یک پایه کوتاه 3 زنجیره
و به همین ترتیب این الگو رو من میام ادامه میدم. یک پایه کوتاه، 3 زنجیره، ادامه میدم. یک پایه کوتاه و به همین ترتیب. خب به این صورت اون رو ادامه میدم تا دوباره برسم به این قسمت گوشه بند. خب دوستان، همونطور که میبینید من این قسمت بافت رو هم به پایان رسوندم به همین ترتیب. حالا میخوام روی خود بند کیفمون بافت انجام بدم. بعد از پایه کوتاه آخری که اینجا بافتم میام در فضای زنجیره‌ای گوشه موتیف کوچیک یک پایه کوتاه میبافم. توی این رنج ما دیگه زنجیره نمیزنیم، یعنی روی بندمون زنجیره نمیزنیم. روی هر پایه یک پایه کوتاه میبافیم. دور تا دور کارمون یک پایه کوتاه روی هر پایه به فضای زنجیره‌ای گوشه هم که رسیدیم توی فضا یک پایه کوتاه میبافیم. این قسمت رو رد میشیم، میایم موتیف بعدی توی فضاش ابتدا یک پایه کوتاه میبافیم و از روی پایه بعدی ادامه میدیم. روی هر پایه یک پایه کوتاه به این صورت و اون رو ادامه میدیم. دسته بعدی توی گوشه یک پایه کوتاه و به همین ترتیب. خب به این شکل اون رو ادامه میدم تا برسم به قسمت دیگه بند. خب به این صورت من یک پایه کوتاه این قسمت رو که بافتم، حالا دوباره میرسم به جایی که یک پایه کوتاه 3 زنجیره زده بودیم. به پایه کوتاه کاری نداریم، میایم در فضای زنجیره‌ای، تو فضای 3 زنجیره‌ای 2 تا پایه کوتاه میبافم. فضای بعدی اون رو ادامه میدم، 2 پایه کوتاه میبافم و به همین ترتیب این الگو رو ادامه میدم. توی هر فضا 2 پایه کوتاه بافت میزنیم تا برسیم به قسمت پایین بافته. خب به این صورت اون رو ادامه میدیم تا به اینجا. خب به این صورت به این قسمت رسیدم. دوستان میتونید روی پایه بست هایی که توی رج قبل زدید هر کدوم یک پایه بست ببافید، یا اینکه بیاید کل پایه رو بگیرید یک پایه کوتاه ببافید، شاید ظاهر بهتری داشته باشه به این صورت. پس روی هر پایه رو کلا میگیرم، یک پایه کوتاه میبافم. خب به این صورت پس کلا پایه رو گرفتم، باز سلیقه‌ای هست. یک پایه کوتاه کلا اینجا بافت زدم. خب به این صورت و دوباره بافت رو ادامه میدم. در هر کدوم از فضاها 2 تا پایه کوتاه میبافم. رسیدم به این قسمت، میام روی هر کدوم از این پایه ها یک پایه کوتاه میبافم تا برسم به گوشه کارم. نخ رو قطع میکنم و میام از سمت دیگه بافتم شروع به کار میکنم. درست بافتی رو که این قسمت رفتیم پشت بافت هم اون رو تکرار میکنم و به همین روش این الگو کامل میشه. پس به این صورت در هر فضا 2 پایه کوتاه، روی این قسمت روی هر پایه یک پایه کوتاه دوباره بافت میزنم. خب دوستان، همونطور که ملاحظه میکنید من کار کیفم رو به اتمام رسوندم. این قسمت رو کامل بافت زدم. ببینید بند کیفمون 2 رج کوتاه این سمت 2 رج کوتاه این سمت بافتیم، یه بند پهنی بهمون داده، فوق العاده زیبا و جذاب هست. پشت و روی کار رو به همین صورت من اومدم کاملش کردم. حالا قبل از این که بریم سراغ آستر، در واقع کار کیف تموم شده. بیاید با هم دیگه بیایم یک منگوله برای کیفمون ببافیم. خب من از یه تیکه مقوایی که داشتم استفاده کردم. شما هر مقوای دیگه ای که یا هر چیز دیگه ای که دم دستتون بود میتونید استفاده کنید. نخ رو به این شکل میایم وصلش میکنیم و شروع میکنیم به چرخوندن نخ دور این مقوامون. 1 2 3 4 5 6. من حدود 50 مرتبه نخ رو دور کارم میپیچم. خب به این صورت 50 مرتبه که اون رو چرخوندم، نخ رو میام اینجا کاتش میکنم. حالا و در ادامه میام نخ اصلی رو اینجا به این صورت وارد میکنم.
از زیر کارم. خب اینجا میام اینجا ابتدای گره میزنم و میتونید این نخ رو هم قطعش کنید و اون رو آروم با احتیاط در میارم از توی مقوا. خب به این صورت و این نخی رو که حالا اینجا داشتیم و یه دونه گره بهش زده بودیم میایم اینجا گره کار رو محکم میکنیم. این بودش، اشتباه نگیرید نخ رو. به این صورت من یه گره دیگه بهش میزنم تا کارم محکم تر بشه. خب به این صورت و در ادامه میام پایین کارم رو به این شکل قیچی میکنم. خب این به این صورت تا به اینجا و حالا در ادامه کار رو به این صورت توی دستم میگیرم. خب به این شکل نخ رو میارم، نخ اصلی به این صورت یه مقدار اینجا آزاد میگذارم نخ رو و به این صورت یک دور انگشتم میپیچم. حالا این رو آزاد میکنم. این یه حلقه ای هست که اینجا آزاده و شروع به پیچیدن این نخ میکنم. 1 2 3 4 5 6 و 7 مرتبه پیچیدم. باز این نخ رو قطعش میکنم. حالا این حلقه ای رو که اینجا داشتیم این نخ رو از داخل حلقه میام ردش میکنم، با انگشتم نگه میدارم و این نخی رو که این بالا هست به این صورت اون رو میکشم و این کار به این صورت محکم بشه. خب به این شکل میتونیم این نخ رو اینجا الان دیگه قطعش کنیم. خب این تا به اینجای کار و در ادامه نخ رو یه مقدار دولا میکنیم. میام از این قسمت بالای کارمون قلاب رو رد میکنیم، این نخ رو میگیریم و به سمت بیرون میاریم. نخ کوتاه‌ترین قسمت، نخ بلند رو میام اینجا یک زنجیره میزنم که مثل گره میشه و اون رو یک مقدار میکشم میارم بالاتر و اینجا نخ رو کاتش میکنم. خب و در ادامه حالا این نخ رو میام از این قسمت میارم بیرون به این صورت. اندازه این کارتون میشه اندازه آویز منگوله در واقع. خب همینقدر فکر کنم کافیه و در ادامه قسمت دیگه بافت رو هم نخ رو هم به همین صورت میکشم میارم بیرون. خب میشه شکل کارمون که من میام اینجا بهش چند تا مدل مهره هم بهش اضافه میکنم و این رو میتونم به هر قسمت کیفم که دوست داشته باشم وصلش کنم و در ادامه اضافه نخ رو میام قیچی میکنم کاتش میکنم و حتما کار رو ریشه های کار رو یه اتو بهش میزنم تا کار یک نواختی رو بهم بده و منگول مهره ها هم که همونطور که گفتم بهش آویز میکنم. خب دوستان برای آستر کیفمون من اومدم پارچه رو دولا گذاشتم و کیف رو روش قرار میدم. از هر طرف کیف حدود این پایینش اجازه بدید 1 سانتی متر، این کنار 1 سانتی متر و این هم اینجا هم 1 سانتی متر جا میگذاریم.
جلوی کار رو هم به همین صورت جا میذاریم که در ادامه ما اون رو به این صورت میایم وصلش میکنیم. این جا رو سردوز میزنیم. برای بند کیفمون هم این قسمت شروع موتیف ها رو میتونید این اندازه رو در قد کار به اضافه 1 سانتی متر اضافه تر اون رو برش میدید و بعد اون رو به این صورت لبه کار اون رو میاریم به این شکل، حالا مرتب‌تر سوزن میزنیم و میبریم زیر دستگاه چرخ خیاطی و یه قسمتی رو هم من برای جیب کار اندازه گرفتم و حالا یه اندازه تقریبی اون رو در آوردم، سردوز میزنیم و اون رو هم وصلش میکنیم به کیفمون. خب دوستان، من آستر کیف رو اومدم وصلش کردم، البته فقط با سوزن فعلا. قبل از اون هم جیب کیف رو هم دوخت دوختم و نمیدونم دید داره یا نه، به این صورت اون رو کامل کردم. خب این دور تا دور کار رو اومدم بهش سوزن زدم به این صورت. بند کیف رو هم به همین صورت فعلا با سوزن وصلش کردم. میبرم اون رو زیر دستگاه چرخ خیاطی، یا اینکه میتونید با سوزن اون رو پستوزی کنید و در نهایت آویز کیفتون رو به یک قسمتی هم میتونید به این صورت وصلش کنید و کار رو در واقع به پایان برسونید. خب عزیزان، این هم از پایان آموزش کیف بسیار جذاب و زیبامون. کار رو به اتمام رسوندم. اومدم این قسمت کار رو یه دکمه مگنتی هم بهش زدم و آویزمون رو هم بهش وصل کردم. فوق‌العاده کار زیبا و جذابی رو بهمون داد. امیدوارم که از این بافت زیبا هم لذت کافی رو برده باشید. ببافید در رنگ‌های مختلف و به دوستانتون هدیه بدید و کلی ازش لذت ببرید. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. امیدوارم شما رو همچنان در ویدیوهای بعدی هم ببینم. لایک و سابسکرایب یادتون نره. تا یه آموزش دیگه، خدا نگهدارتون.